ساعت 2 بعد از ظهر ایران هست. 6:30 صبح واشنگتن. الناز کیانی هستم، سرخط خبرها. ناتوانی حکومت در برابر مقاومت مدنی زنان. ستاد امر به معروف میگوید طرح حجاب را برای رؤسای قوا ارسال کرده. پیام کانون کارگردانان سینمای ایران در مورد مرگ خودخواسته کیومرث پور احمد. این انجمن میگوید او معترض بود نه ناامید. و گزارش رسانه‌های ایران از افزایش شدید قیمت پیشنهادی فروش مسکن در تهران. بانک مرکزی و مرکز آمار ایران همچنان از انتشار آمار بازار مسکن خودداری می‌کنند. خوش آمدید. در حالی که هر روز تصاویری از مقاومت مدنی زنان در برابر حجاب اجباری منتشر می شود، رئیس ستاد امر به معروف و نهی از منکر جمهوری اسلامی گفته شاخصهای حجاب اجباری تدوین شده و برای سران قوای مجریه و قضاییه ارسال شده است. کاظم صدیقی گفته این شاخصها پس از بررسی به ادارات ابلاغ می شود. دیروز امام جمعه تهران در همین رابطه گفته بود دل متدینین از بی‌حجابی ها در جامعه خون است. این حرف او واکنش های بسیاری در رسانه های اجتماعی برانگیخت. عباس عبدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی، در توییتر نوشت اگر دل متدینین از بی‌حجابی خون است، دل اکثریت مردم هم از وضع کشور و مدیران ناکارآمد خون است. اهمیتی به دل آنها نمی‌دهید. محسن برهانی، حقوقدان، هم به اظهارات مدیر حوزه علمی تهران درباره مخالفت‌ها با حجاب اجباری واکنش نشان داده و گفته غلط می‌کنند غیر از تذکر زبانی اقدام دیگری بکنند. شما به جای نگرانی متدینین جاهل را ارشاد بکنید تا غلط زیادی انجام ندهند. مدیر حوزه علمی تهران پیشتر گفته بود اگر صبر متدینین به پایان برسد، ممکن است آتش به اختیار دست به اقداماتی بزند که جامعه را دچار هرج و مرج بکند. در همین حال پایگاه خبری پلیس اعلام کرده برای شناسایی که از کسانی که حجاب اجباری را رعایت نمی‌کنند، از ابزار و دوربین‌های هوشمند در معابر عمومی استفاده می‌کند. در همین حال رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی گفته بگیر و ببند در زمینه حجاب نه فقط نتیجه بخش نیست که هزینه را برای حکومت بالا می‌برد. مسائل فرهنگی را باید اساسش را به مسائل فرهنگی حل کرد. بله حتما مسائل سیانتی هم باشه، مسائل حقوقی هم باید باشه، مسائل همیشه فرهنگی به تنهایی کارساز نیست، اینو قبول داریم. اما اگر چنانچه بخوایم مسائل فرهنگی را اساسا با مسائل انضباطی و مسائل کیفری و مسائل بگیر و ببند حل کنیم، بدون هزینه بالا میره. اساس رو باید بر مسائل فرهنگی بگذاریم. شورای عالی انقلاب فرهنگی در طول سنوات گذشته چندین بار هم این اصلاح شده. نزدیک 30 دستگاه را مسئول مسائل فرهنگی از جمله افاف حجاب کرده. یکیش هم قوه قضاییه است. در حالی که حکومت برای اعمال حجاب اجباری فشار می آورد، زنان ایرانی به اشکال مختلف با محدودیت ها مبارزه می کنند. چند ویدیو ببینیم از این مبارزه ها در گوش و کنار ایران. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار، از بن آلمان در ارتباط با ما همراه شدن. خوش آمدید آقای مهدوی آزاد. چقدر میشه ناتوانی و سردرگمی حکومت رو در برخورد با معترضین به حجاب اجباری دید در اظهارات مقامات مختلف؟ بعد ببینید توی 5-6 ماه اول انقلاب مهسا، انقلاب 1401، راستش بخواید حکومت کاملا آچمز شده بود، در بینش دو دستگی جدی وجود داشت، نمیدونست باید چی کار بکنه.
بخشی از حکومت خواهان برخورد قهرآمیز بودند، بخشی از حکومت ترسیده بودند. خیلی به وضوح شما میبینید که اصلا صحبت از این میکردن که حالا نظام اسلامی میتونه با بدحجابی هم کنار بیاد. مثلا در هفته های اخیر اگر دقیق تر نگاه بکنید، اون سردرگمی به نظر میاد که از بین رفته. در هفته های اخیر اگر نگاه بکنید، به نظر میاد هیئت حاکمه جمهوری اسلامی دیگه تصمیمشو گرفته، میخواد سنگرهای از دست رفته رو دوباره احیا کنه. حتی علی خامنه‌ای دیگه خیلی صریح گفت حرام شریعت و حرام سیاسی است. کیهان رو می‌بینید، بیانیه وزارت کشور نقطه عطف، به نظر میسه حکومت تصمیمش رو گرفته. منتها حکومت به نظر میاد از سیاست امرآسی داره استفاده میکنه، یا حالا بذارید از امرآس استفاده نکنم، از سیاست‌های رندانه‌ای که حکومت‌ها استفاده نمی‌کنن، رفته سراغ سیاست زخم‌های شخصی. یعنی قبلا اگر برای اجباری کردن حجاب تصمیم داشت از سیاست رعب استفاده کنه، از سیاست شمشیر آخته استفاده کنه، جلوی مردم زنان رو زبان لار شکار بکنه، زنان رو مرعوب کنه، الان به نظر میاد رفته سراغ این که زنان و خانواده ها و همسران برادرانشون رو با جریمه های مالی یا با زخمایی که تو تنهایی میزنه زخمی بکنه و بهشون آسیب بزنه. یعنی چی؟ یعنی اینجوری باعث این میشه که حرکت جمعی علیه حکومت ایجاد نشه، به خیال خودش باعث میشه که مسئله علنی و رسانه‌ای نباشه، اما تک تک زنها در خلوت خودشون آسیب ببینن و وادار بشن، مجبور بشن که حجاب رو سرشون بزنن. این سیاست حکومته. من فکر می‌کنم الان دیگه شما سردرگمی به اون معنا در حکومت نمی‌بینید، حکومتی می‌بینید که تصمیم خودش رو گرفته، اما ته دل خودش می‌دونه که این تصمیم سخت اجراست، سخت اجرا کردنش نشدنی است و می‌دونه این تصمیم حتی ممکنه منجر به نابودیش بشه. دقیقاً همینطوره، به خاطر اینکه محسن اژه‌ایم صحبتی که کرده گفته با این بگیر و ببند ها عملا ما داریم هزینه رو برای نظام بالاتر میبریم. به هر حال فکر می‌کنید تا کجا میتونه پیش ببره حکومت فشارها رو بر معترضین، با نگاه بر اینکه به هر حال باید جوابگوی تندروها باشه یا به قول شما یک دست شدن برای اینکه مقابله بکنن، از یه طرفم میدونه که هزینه فشارها برای کل نظام بالا خواهد رفت. من نگفتم یک دست شدن، من گفتم هیئت حاکمه تصمیم خودش رو گرفته، هم تصمیم کلیتش رو گرفته، بخشی از اون همچنان نظرات مختلفی داره. ببینید مشکل در نگاه تاریخی این هست که حکومت‌های خودکام موقعی که به این حد از فساد و در واقع ضایعه و بیماری میشن، اینقدر سندروم دارن، مشکل این هست که تصمیماتی میگیرن که شما از نظر منطقی عقلی براتون قابل پیش بینی نیست و نمیتونید بفهمید چرا. به همین خاطر شما میبینید هیتلر بعضی وقتا تصمیماتی گرفت که شما نمیفهمید چرا این تصمیمات رو گرفت، چرا این دستور جنگو داد. جنرال‌هاش هم همون لحظه مخالف بودن. از این زاویه اینکه میپرسیم تا کجا میتونه حکومت ادامه بده. ببین اگر حکومت می‌خواست بر مبنای قواعد زمینی و حکمرانی کنه و حتی به نفع خودش، یعنی بگه آقا من استبدادی ام، داریم رانت هم می‌خوریم، بذار بمونیم سر قدرت، خیلی از این کارا رو نباید می‌کرد، نباید با زنان ایران درگیر می‌شد، نباید تحقیرشون می‌کرد. اگر حکومت حتی از نگاه اسلامی می‌خواست حکمرانی بکنه، تو همین اسلام یه سری قواعدی هم وجود داره که اجازه میداد یه ذره منطقی تر برخورد کنه. رفتن زنها به استادیوم ها ربطی به اسلام نداره، میتونست این کار رو بکنه، همچنان که زنها تو سینما میرن. یا مثلا در اهل کتاب در اسلام به همه روایت حجاب واجب نیست، میتونست بگه مسیحی ها مثل عربستان سعودی، خود مهد اسلام جهان اسلام یعنی عربستان سعودی، راهش رو پیدا میکرد. برای من حتی میدونی قوانین اسلامی هم نیست، این تبدیل شده به موضوع حیثیتی که از یک طرف لجبازی و کینه‌ورزی های شخص رهبر حکومت هست، از اون طرف مسئله ایدئولوژیک و تمام ماهیت حکومت روحانیون هست، اینو بذارن کنار، دیگه اصلا روحانیون نباید سر قدرت باشن. از اون طرف گروه های هندرویی که خودشون ساختن، از اون طرف نهادهای فاسدی که از حجاب مثل آمریکا ستیزی سوء استفاده میکنن، حجاب مثل آمریکا ستیزی براشون یک سنگره، و از اون طرف مردمی که خیلی ناراضین. برای من فکر میکنم ممکن هست در این منجلاب نهایتاً حکومت اسلامی غرق بشه، نهایتاً انقدر فرو بره در این درگیری که غرق بشه و نابود بشه. سپاسگزارم از شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن، آلمان همراه ما. ویدیوهای دریافتی از تهران، هرمزگان و خوزستان حکایت از ادامه شعار نویسی ها و حرکت های اعتراضی علیه جمهوری اسلامی دارد. ببینیم این ویدیوها رو. بر شما در کنار آبشار نگینشین بار هستیم، خیاله من سا امینیم در انقلاب زن زندگی آزادی و رنگین کمان کیان به امید روزهای آزاد. در برخی مناطق تهران هم شعارهای شبانه همچنان ادامه دارد، از جمله در تهران پارس مردم علیه رهبر جمهوری اسلامی شعار دادند. تهران پارس 18 فروردین. خیزش ادامه داره. مرگ
ماه منیر مولایی راد، مادر کیان پیرفلک، عکسی از خودش کنار مادر مجاهد کورکور منتشر کرده و نوشته هر دو از یک جا زخم می‌خوریم. روز جمعه جمهوری اسلامی به طور رسمی مجاهد کورکور را متهم به قتل کیان پیرفلک و عامل کشتار ایزه معرفی کرد و او را به اعدام محکوم کرد. این حکم علارغم تاکید خانواده پیرفلک بر کشته شدن فرزندانشان به دست نیروهای امنیتی حکومت صادر شده است. رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران خواستار آزادی فوری توماج صالحی رپر ایرانی شد. نماینده آمریکا در امور ایران در توییتی نوشت ما به دقت اخبار مربوط به درمان توماج صالحی در زندان را دنبال می‌کنیم. مالی همچنین خواستار آزادی فوری توماج صالحی و درمان او شد. توماج صالحی بیش از 160 روز است که در انفرادی به سر می‌برد. نهادهای حقوق بشری می‌گویند شرایط این خواننده رپ مساعد نیست. همزمان ویدیوهای منتشر شده در فضای مجازی نشان می‌دهد که بسیاری از جوانان با پخش اطلاعی و پیام‌های کوتاه کاغذی با اعتراض به دستگیری توماج صالحی خواستار آزادی او شدند. من خود خطم، کسی خط نمیگیرم، روشونم میکوبم، خودم ترفی میگیرم، هیچ چیز زندگی تضمینی نه، خیابونی میمونم و رپی میمیرم، درختی که با برگ تبر میبره، سیاست دانی که واسط غزل میخونه، جنگلی که شهر رو هرس میکنه، هم نعره میکشه هم عمل میکنه، یه جنگل بلوط وحشی و مست میلیون درخت به هم زنجیر. در شهر اردبیل روز شنبه به یک مدرسه دخترانه حمله شیمیایی شد. مدرسه معراج پیش از این هم مورد حمله شیمیایی قرار گرفته بود. گفته می شود به والدین بچه ها به رغم شرایط بحرانی اجازه ورود داده نشده. همچنین در مدرسه خیام در پردیس کرج شاهدان گفتند یک صدای انفجار شنیدند و سپس حمله شیمیایی انجام شده است. فروردین دوباره مدرسه دخترونه دولتی خیام و شیمیایی زدن. کانون کارگردانان سینمای ایران میگوید کیومرث پوراحمد سینماگری معترض و مطالبه‌گر بود که در سالهای اخیر همه شاهد کنش‌ها و موضع‌گیری‌های صریح او بودند. در این بیانیه آمده پوراحمد از وقایع تلخ ماه‌های اخیر خشمگین و آزرده بود و خودکشی او پیامی در اعتراض به دو تیغ سانسور و سرمایه‌های هدایت شده به سوی سینمای ایران بوده که او را در پرتگاه سقوط قرار داده است. کانون کارگردانان سینمای ایران آثار سینمایی و تلویزیونی کیومرث پوراحمد را جزی از میراث فرهنگی خوانده است. پرستو صالحی بازیگر با انتقاد از تعدادی از سینماگران در گفتگویی که با او داشتم گفت کیومرث پوراحمد از معدود کارگردان‌هایی بود که صرفاً دغدغه سینما نداشت، که مهمترین مسئله برای او مشکلات مردم هم بود. من بیانیه کانون کارگردانان خوندم، با بخش اعظم اون کاملا موافقم، ولی یک چیزی در این بیانیه تقلیل پیدا کرده، اینکه آقای پوراحمد جزو معدود کارگردانان پیشکسوت ایرانی بودند که اصولا در تمام بزنگاه‌ها حضور داشتند، مطالبه‌گر بودند، معترض بودند و فقط این معطوف به سینما و کارهای سینمایی و در واقع
پروژه‌های سینمایی نداشت و دغدغه اصلی ایشون کسایی که اندک شناختی از آقای پوراحمد دارن میدونن که مردم و در واقع دغدغه های مردمی داشتن. یه مقدار در این بیانیه در بخش مخصوصا پایانیش دغدغه ایشون صرفاً یه جورهای تاکید شده که سینما و اتفاقاتی که در سینما میفته، حالا سرمایه هایی که واردش میشه یا ممنوعیت ها یا محرومیت هایی که در سینما وجود داره برای هنرمندان هست. ولی من فکر میکنم که آقای پوراحمد ابتدا به ساکن یک کارگردان مردمی و دغدغه من نسبت به مردمشون بودن. این رو از آثارشون، از قصه های مجید، از شب یلدا و کارهای دیگرشون میتونیم به ضرس قاطع ببینیم و در واقع میتونیم این رو تایید بکنیم. و اینکه من فکر کنم که در میون کارگردانان پیشکسوت ما، حالا در نسل جوان این خیلی کمتر دیده میشه، نسل جوان ما من فکر کنم خیلی جسورتر هستن و خیلی دارن، حالا چه در آثارشون چه اونایی که حتی در واقع صحبت‌های خارج از کارشون نمی‌کنن، اعتراضات خارج از کار ندارن، ولی خیلی ها در آثارشون کاملا مشخص و واضح هست و به اتفاقات اشاره می‌کنن و بهش می‌پردازن. ولی در نسل پیشکسوت ما خب این جسارت و جرأت کمتر دیده شده. این یه واقعیت دردناکی است که وجود داره. ما خیلی از کارگردانان پیشکسوتمون هستن که فقط وقتی که به در واقع فیلم یا پروژهشون به یک مشکلی میخوره و یا پروانه نمایششون اتفاقی براش میفته یا در واقع برای کار خودشون یه اتفاقی میفته فریاد میزنن و یا مطالبه گر میشن. اما موضوع خودکشی پس از آن که کیومرث پوراحمد کارگردان به نام سینمای ایران به زندگی خود پایان داد به بحث روز تبدیل شده. یک مقام سازمان بهزیستی ایران گفته پارسال 7 میلیون نفر از خدمات جلوگیری از خودکشی استفاده کردند. آرزو زکایی فر معاون پیشگیری از آسیب‌های اجتماعی سازمان بهزیستی گفته آمار خودکشی در جوانان بالاتر است. در همین حال انجمن علمی روانپزشکان ایران از خودکشی هنرمندان، متخصصان، روشنفکران، پزشکان و دانشجویان در سال‌های اخیر ابراز نگرانی کرده است. این انجمن در اطلاعیه‌ای تورم افسار گسیخته و افزایش روزانه هزینه های زندگی را از عوامل مهم افزایش یأس و افت سلامت اجتماعی خوانده است. آسیه امینی تحلیلگر مسائل اجتماعی از نروژ با ما همراه شدن. خیلی خوش آمدید خانم امینی. این سلامت اجتماعی رو برای ما بیشتر توضیح میدید که شاخصه هاش چه هست؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و همه بینندگان این برنامه. در واقع همونطور که شما هم در خبر اشاره کردیم، مسئله اصلی این هست که در واقع تعریف سلامت اجتماعی یک چیز هست، در خطر افتادن اون چیز دیگری هست. مواجهه جامعه و سیاستمداران و حاکمان جامعه با مقوله سلامت اجتماعی هم یه مسئله دیگه هست. شاخص‌های مختلفی برای در واقع تعریف اون و تعیین شاخص‌های سلامت اجتماعی تعیین شده که شاید بهتر باشه یک متخصص امور بهداشتی یا روانشناسی به اون اشاره بکنه. ولی شما به مسئله یأس اشاره کردید در بیانیه‌ای که منتشر شده و من روی همون موضوع اشاره می‌کنم به نقل از آمار و اطلاعاتی که در جامعه وجود داره. طبق آخرین آماری که ما داریم، در واقع سال 99 این آمار منتشر شده و نشان میده که از دهه 80 به طور متوسط از سال 83 84 تا 99 ما به طور مرتب با افزایش نرخ آمار خودکشی در جامعه وجود داشتیم. برگردم به سوال شما، اون چیز عمومی که ما به عنوان سلامت اجتماعی میشناسیم، سلامت جامعه میشناسیم، در روند این سالها به طور مداوم در معرض خطر بوده. یعنی ما یه وقتی خودکشی رو یک انتخاب فردی یا یک اعتراض فردی میدونیم، هر دوش من وارد بحثش نمیشم چون عرض میکنم این بحث ها بحث های تخصصیه و افراد متخصص باید راجبش نظر بدن، اما وقتی که با افزایش شمار اون مواجه میشیم، این دیگه یک پدیده اجتماعی هست. این در مقوله جامعه شناسی، مردم شناسی، فرهنگ شناسی و علم سیاست می گنجه. بنابراین باز برمیگردیم به آمار. همین آمار نشون میدن که اتفاقا در بافت‌های سنتی جامعه مثل خراسان جنوبی، مثل سیستان و بلوچستان، این آمار کمتر بوده نسبت به شهرهایی مثل و استانهایی مثل تهران، مثل اصفهان، آذربایجان شرقی، گیلان و مازندران و استان فارس. اینها مناطقی بوده که آمار خودکشی در اون بالا هست. بنابراین
بنابراین همه اینها شاخصهایی هست که باید حواس ما رو جمع بکنه به اینکه آنچه که در شهرهای بزرگ در جمعیت‌های پرشمارتر و البته شاید در واقع دارای چالش‌های بیشتر، چه اقتصادی، چه امید به شرایط اجتماعی، دور شدن و در واقع شکاف‌های اجتماعی، تبعیض‌های اقتصادی و اجتماعی، همه اینها میتونه در واقع عوامل تاثیرگذار بر این سلامت عمومی جامعه باشه. آخرین نکته‌ای که بخوام بهش اشاره بکنم مسئله سن و نسل هست. متاسفانه در بین این آماری که اعلام میشه فاصله بین 15 سال تا 35 سال بیشترین آمار خودکشی در واقع ثبت شده هست. خب این آمار واقعا تکان دهنده هست. زمانی که فرد باید در واقع زمان شکوفاییش باشه، زمان برنامه ریزی برای تولید فکر، تولید کار، پای ریزی زندگی برای آینده خودش و جامعه باشه، در واقع اقدام به خودکشی صورت میگیره. یک کشتار جدی اجتماعی هست که متاسفانه میبینیم روند رو به رشد آمار نشان میده. نه تنها براش سیاستی اندیشیده نشده، براش پیشگیری نشده، که حتی این عوامل افزایش پیدا کرده، ناامیدی اجتماعی افزایش پیدا کرده. باز تاکید میکنم این آمار، آخرین آماری که ما داریم مربوط به سال 99 هست و بعد از اون متاسفانه ما هنوز آمار جدیدی در این مورد نداریم. سپاسگزارم از شما آسیه امینی، تحلیلگر مسائل اجتماعی از نروژ همراه ما. پس از انتشار گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال مبنی بر فشار بانک‌ها به خریداران ارز از صرافی‌ها برای افتتاح سپرده بلند مدت ارزی، بانک مرکزی ایران از مردم خواسته تا ارزهای خانگی خود را به سپرده ارزی در بانک تبدیل کنند. این بانک همچنین اعلام کرده در صورتی که مردم قصد برداشت اصل یا سود سپرده ارزی خود را داشته باشند، بانک‌ها باید وجه مردم را مشابه با ارز دریافت شده یا دلار و یورو پرداخت کنند. تلویزیون حکومتی جمهوری اسلامی هم پس از این اطلاعیه بانک مرکزی در گزارش مفصل با تاکید بر مباحث دینی تلاش کرد تا مردم را به سپرده گذاری ارزی در بانک‌ها تشویق کند. در گزارش این نهاد به نقل از رئیس کمیسیون اقتصادی مجلس آمده در حال حاضر بیش از 20 میلیارد دلار توسط مردم در خانه‌ها نگهداری می‌شود. در قسمتی از گزارش صدا و سیما با استناد به آیات قرآن، نگهداری دلار در خانه نکوهش و مستحق عذاب بزرگ اعلام شده است. به گزارش وبسایت خبری میدل ایست آی، محدودیت‌هایی که آمریکا برای جلوگیری از انتقال دلار از عراق به ایران اعمال کرده باعث شده ایرانی‌ها بهای سنگینی برای تامین دلار بپردازند. در این گزارش به نقل از منابع عراقی آمده تهران به شدت به بازار سیاه عراق برای به دست آوردن دلار وابسته شده و ناچار است دلار را حدود 40% گران‌تر بخرد. میدل ایست آی به نقل از مقام‌های عراقی نوشته دولت جمهوری اسلامی به دولت عراق فشار می‌آورد بدهی‌هایش را از مسیرهای رسمی بپردازد. قیمت‌های پیشنهادی فروش مسکن در تهران نسبت به 3 ماه پیش تا 40% افزایش یافته است. روزنامه دنیای اقتصاد در گزارشی نوشته مشخص نیست قیمت‌های پیشنهادی فروش مسکن چقدر در معاملات منعکس شده، اما سازندگان و فروشندگان آپارتمان در شهر تهران توجه به این افزایش به حضور در بازار و عرضه واحدهای نوساز خود ترغیب شدند. افزایش قیمت‌های پیشنهادی مسکن در حالی است که همچنان بانک مرکزی و مرکز آمار ایران از انتشار آمار مربوط به بازار مسکن در پایتخت و دیگر مناطق شهری ایران خودداری می‌کنند. مجتمع تفریحی باملند از اول تا 4 فروردین ماه ورود مهاجران افغانستانی را ممنوع کرده بود. انتشار این خبر موجی از واکنش‌های منفی در فضای مجازی را به دنبال داشت. حالا مسئولان حراست و نگهبانی این مجتمع به روزنامه شرق گفتند منع افغانستانی‌ها برای راحتی شهروندان ایرانی بوده. ناصر امانی عضو شورای شهر تهران به شرق گفته مهاجرانی که قانونی وارد ایران شدند باید از تمام فضاهایی که منع قانونی برای حضورشان وجود ندارد استفاده کنند. در تازه ترین واکنش به ماجرا، یک دختر با اصالت افغانستانی که زاده و بزرگ شده ایران هست بدون اجاب اجباری جلوی مجتمع باملند آواز خواند. جدیدن یه خبری شنیدم در رابطه با این که ورود افغان‌ها به باملند تهران ممنوع شده. خب این اولین چیزی نیستش که ما رو الان، خب من انسانم، شما انسانید و این حق انسانی منه، منی که
اینجا به دنیا اومدم، اینجا بزرگ شدم، متولد اینجا هم، نتونم برم راملند خرید یا حتی بخوام یه چیزی بخورم. امیدوارم که حمایت بکنین تا میتونین این ویدیو رو پخش بکنین و همینطور از کنارش رد نشین. متشکرم. رضا حاجی حسینی روزنامه‌نگار میگوید رویکرد تبعیض‌آمیز حکومت و قوانین تصویب شده در رفتارهای این چنین با اتباع خارجی در چند دهه گذشته تأثیر داشته است. یک وجه فرهنگی داره، یک وجه دیگر رو میشه در واقع منتسب کرد به قوانینی که در جمهوری اسلامی حاکم است پس از انقلاب سال 57 و در واقع رویکردهایی که در قوانین ایجاد شده است نسبت به آنچه که اتباع خارجی خوانده میشه. اصل ماجرا این است که ما یک دیگری اینجا میسازیم. این دیگری در واقع مسئول دانسته میشه در قبال همه مکافات ها و رنجی که برای ما وجود داره. این رو ما در رفتار شهروندان به این ترتیب میبینیم که اینجا به شکل تأسف‌آوری مطرح شده است که برای راحتی شهروندان ایرانی ممانعت شده است از ورود شهروندان افغانستانی مهاجر و کسانی که در ایران زندگی میکنند. البته این را هم باید تاکید کرد که الان خیلی از این افراد که به عنوان شهروندان افغانستان معرفی و شناخته میشند، اینها کسانی هستند که متولد ایران هستند، در ایران به دنیا آمدند. سالهاست که پدران و مادران اینها بعضاً بیشتر از 30 ساله که در ایران زندگی میکنند. این رو تأکید دارم که در نظر بگیریم. حالا این دیگری طبعاً با حمایتی که قانون میکنه از کسانی که این تبعیض‌ها رو روا میدارند، عرصه و مجال زندگیش در ایران تنگ میشه. این ما و آنها در واقع شکلی است از رفتارهایی که خب البته با احتیاط میشود از اونها با عنوان رفتارهای نژادپرستانه یاد کرد، ولی اصل موضوع اینجا تبعیضی است که روا داشته میشه در حق تبعیض ناروایی که روا داشته میشه در حق کسانی که بدون اینکه در واقع دلیلی داشته باشه یا منع قانونی داشته باشه حضور اونها در مکانها یا در واقع فضاهای عمومی از این حق منع میشه. در طول سالهای اخیر به نظر میاد که یک حساسیت‌های بیشتری ایجاد شده نسبت به این گونه رفتارها. تجربه زیسته خیلی از شهروندان نشون میده که به هر حال این ظلم دیده شده یا مشاهده شده از سوی کسانی که مایل نبودند این اتفاق بیفته، اما چه بسا به واسطه اون فضای در واقع اجتماعی حاکم سکوت در مقابل این رفتارها از سوی شهروندان شکسته نمی شده. الان خیلی بیشتر شاهد هستیم که این سکوت شکسته میشه. به گزارش رسانه‌های جمهوری آذربایجان، 4 عضو سفارت جمهوری اسلامی در باکو که دیروز اخراج شده بودند، خاک این کشور را ترک کردند. وزارت خارجه جمهوری آذربایجان 5 شنبه این افراد را عناصر نامطلوب خواند و 2 روز فرصت داد که خاک آذربایجان را ترک کنند. بنا به گزارش افراد اخراج شده، میر مهدی میر سلامپور، قربان علی شریف‌پور مرجان، هادی مقدم و اسقر بهاری خوشمنظر بودند. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفته این رفتار دولت جمهوری آذربایجان در تعارض با اصول همسایگی است و ایران اقدام متقابل دیپلماتیک را در دستور کار قرار می‌دهد. جمهوری آذربایجان از زمان حمله مسلحانه به سفارت این کشور در تهران دیپلمات‌هایش را از ایران خارج کرد.
مرساد بورژردی رئیس دانشکده هنر علوم آموزشگاه دانشگاه علم و فناوری میسوری میگوید که با وجود افزایش تنش میان ایران و آذربایجان در هفته‌های اخیر، درگیری نظامی میان دو طرف بعید است. کشمکش لفظی بین دو طرف تا یک مدتی ادامه پیدا خواهد کرد. واقعیتش این است که ما شاهد یک رابطه پرتنش هستیم بین جمهوری آذربایجان و ایران و عوامل مختلفی به این مسئله کمک کردن. اگر بخوایم به قدمت تاریخیش نگاه بکنیم، به هر حال اینکه ایران برای سالهای مدیدی بیشتر طرفدار ارمنستان بود تا آذربایجان در جنگی که بر سر مسئله قره‌باغ این دو کشور با هم دیگه داشتن، این یک مسئله بوده. در سالهای اخیر همکاری‌های نزدیکتر جمهوری آذربایجان با اسرائیل مبنی بر باز کردن سفارت، عرض کنم فروختن نفت به اونها یا خرید اسلحه و پهپاد، همه بر این دور اصطلاح تنش بین دو تا کشور اضافه کرده. ضمناً یک نگرانی‌های دیگری هم بوده. هر دو کشور اون دیگری رو متهم میکنن شیعه تندروی طرفدار خودش رو در ارمنستان در آذربایجان تقویت بکنه و از سوی دیگه دولت ایران هم انگشت اتهام رو به طرف جمهوری آذربایجان میبره که با بحث ایجاد کردن راجع به آذربایجان واحد و یا زمین دادن و به اصطلاح حوزه تبلیغاتی دادن به گروهایی که تلاش میکنن برای احتمالاً جدایی آذربایجان از ایران یا حتی حقوق مردم آذربایجان، این سبب شده که دو طرف با هم دیگه تلاقی عرض کنم که منافع داشته باشند در این مرحله. از من انتظار ندارم که ما شاهد واقعا دعوای جدی تری باشیم، برای مثال برخورد نظامی باشیم. ما یادمون هست چند وقت پیش وقتی که آقای الهام علیوف اومدن و مالیات سنگی اینی رو وضع کردن بر روی کامیون‌های ایرانی که بار می‌بردن به ارمنستان، ما شاهد یک مانور نظامی ایران در مرز بودیم که می‌خواست یک پیغامی به آذربایجان بفرسته، ولی بعد اوضاع به اصطلاح سطح بحران پایین اومد، سطح تنش پایین اومد و فراتر از این نرفت. من فکر می‌کنم این نوع دعواها ادامه پیدا خواهد کرد، ولی واقعا در همین مرحله به اصطلاح زدی ضربتی نوشکن دیپلماتیک عمدتا باقی خواهد. وزارت دفاع آمریکا میگوید درباره حمله به فرودگاه سلیمانیه تحقیق میکند. یک سخنگوی پنتاگون ضمن تایید حمله در روز جمعه اعلام کرده حمله علیه کاروانی بوده که تعدادی سرباز آمریکایی هم در آن بودند، اما تمامی سربازان سلامت هستند. روز گذشته رسانه‌های اقلیم کردستان از وقوع آتش‌سوزی در فرودگاه سلیمانیه خبر دادند. ساعتی بعد رسانه‌های بین‌المللی اعلام کردند هدف حمله روز گذشته مظلوم کوبانی، متحد اصلی پنتاگون و فرمانده نیروهای دموکراتیک سوریه در مبارزه با داعش بوده است. گفته شده که این حمله توسط پهپادهای ترکیه صورت گرفته، هرچند ترکیه تا این لحظه هیچ واکنشی نشان نداده است. این موضوع بررسی می‌کنیم با تروسکی صادقی، همکارم از پاریس. تروسکی، جزئیات زیادی منتشر شده از این حمله، چه در رسانه‌های داخلی چه خارجی، دقیقاً چی میگن؟ خب ما صدای تو رو تروسکی به خوبی نداریم، کیفیت صدا جوری نیست که کامل بشه متوجه شد. خبری منتشر شد در رسانه‌های اقلیم کردستان مبنی بر اینکه فرودگاه یک آتش‌سوزی در فرودگاه سلیمانی اتفاق افتاده و دقایقی بعد مدیر بخش امنیتی این فرودگاه اعلام کرد که یک انفجار روی داده، جزئیات بیشتری نداد و گفتش که تحقیق می‌کنند در این باره. در همون ساعت خبر دیگری در رسانه‌ها منتشر شد مبنی بر اینکه پهپادهای ترکیه این فرودگاه رو هدف قرار دادن. اما چرا؟ جزئیات زیادی، تحلیل‌های زیادی منتشر شده در رسانه‌ها هم تا صبح امروز، هم رسانه‌های خارجی مثل وال استریت جورنال، مثل المونیتور و هم رسانه‌های داخلی مثل شبکه خبری روداب این رو تایید کردند که روز گذشته مظلوم کوبانی یا مظلوم عبدی که فرمانده نیروهای دموکراتیک سوریه هستش و متحد اصلی پنتاگون در مبارزه علیه داعش محسوب میشه در سوریه، در اونجا یک جلسه‌ای داشته با یک سری از رهبران احزاب کرد که از ترکیه اومده بود.
بودند. بعدن شبکه خبری رودا به نقل از منابع مطلع اینو منتشر کرد که بعد از اتمام این جلسه روز گذشته کاروان اتومبیل‌های مظلوم کوبانی داشت فرودگاه رو ترک می‌کرد که هدف حمله قرار می‌گیره، که در این کاروان نیروهای آمریکایی هم حضور داشتند. شبکه خبری رودا گفته که حمله خسارت جانی نداشته و مظلوم کوبانی بلافاصله تونسته به سوریه برگرده، و از طرف دیگه ما در رسانه‌های آمریکایی هم این رو داشتیم و خود مقامات در سلیمانی هم به این اشاره کرده بودند که نیروهای آمریکایی که در این کاروان بودند آسیبی ندیدند، و این تا این لحظه میتونیم بگیم که جزئیاتی هستش که به طور کل رسانه‌های داخلی و خارجی در رابطه با این حادثه که دیروز اتفاق افتاده منتشر کردند. میدونیم که این خبر به طور کلی واکنش‌های زیادی را هم به همراه داشت. تازه‌ترین واکنش‌ها چیه؟ واکنش های ناز بسیار زیاد بود. بخشش رو خودت اشاره کردی. مثلا ما واکنش وزارت دفاع رو داشتیم که تهدید کرده که اجازه نمیدن به هیچ کسی که امنیت سربازان آمریکایی رو به خطر بندازه. خود مظلوم عبدی یا مظلوم کوبانی همین ساعتی پیش یک توییتی زده و اون فقط اون مشخصا اسم ترکیه رو برده و گفته که عامل این حمله ترکیه بوده، و از طرف دیگه هشدار داده به نوعی گفته که ادامه حملات ترکیه به سوریه به اقلیم کردستان میتونه پیام های بسیار تهدیدآمیزی در منطقه داشته باشه. فرماندهی ستاد مرکزی آمریکا واکنش داشته، ریاست اقلیم کردستان این حمله رو محکوم کرده اما اسم نبرده از ترکیه. سخنگوی دولت اقلیم کردستان اون رو محکوم کرده، گفته که باید تحقیقات بیشتری صورت بگیره. ریاست جمهوری عراق همین ساعات پیش اون رو تهدید کرده. اما واکنش ها در رسانه ها و از دید ناظران واقعا ابعاد بسیار زیادی داشته. الناز مثلا یکی اینکه یک سری از ناظران گفتن که یک اتاق عملیات علیه داعش یا مبارز علیه داعش در فرودگاه سلیمانی هم وجود داره و امکان داره که گروهایی که علیه داعش مبارزه میکنند همراه آمریکایی‌ها اونجا هم جلساتی برگزار بکنند. یا اینکه اشاره شده به اینکه درست آمریکا با ترکیه همچنان روابطی داره اما خب آماده نشده، حاضر نبودن که هیچ یک از مقامات آمریکایی از ترکیه اسم ببرن، ولی در این حال هشدار دادن که اجازه نمیدن که اتفاقی برای سربازای آمریکایی بیفته، حالا چه در اقلیم کردستان عراق باشه چه در سوریه باشه. و البته این رو هم اشاره کردند که مقامات آمریکایی گفته بودند که همچنان حمایت میکنن از شرکای منطقه‌ای خودشون در مبارزه علیه داعش. یا اینکه اقلیم کردستان و ترکیه اشاره شده به اینکه هر دو در آستانه انتخابات هستن و این چیز شاید عادی باشه که این جریان‌ها بخوان با هم دیگه گفتگوهایی در این رابطه داشته باشن. برخی دیگر از ناظران هم اعلام کرده بودند که هدف حمله ترکیه هشدار بوده به آمریکا. ترکیه خواسته بگه که ما همه تحرکات شما با چه نیروهای کرد در سوریه باشه چه جریان‌های دیگر تحت نظر داریم. اما خب همونطور که اشاره کردیم ما واکنش رسمی تا این لحظه از جانب دولت ترکیه نداشتیم و انتظار میره که واکنشی هم نداشته باشن. ولی خب یک سری از ناظران در اقلیم کردستان این رو عنوان کردن که احتمال دارن که این حملات همچنان ادامه پیدا بکنه، چه در اقلیم کردستان حملات ترکیه، چون بارها هشدار داده در این رابطه، چه به سوریه، و این رو دوباره یک هشداری عنوان کردن به طرف آمریکایی. و این که شاید همچنان بهانه‌ای باشه برای ترکیه که ادامه بده این حملاتش رو. ما میدونیم که هفته گذشته دولت ترکیه وزارت خارجه این کشور ابراز نگرانی کرده بود از تشدید روابط اتحادیه میهنی کردستان در محدوده سلیمانیه و مناطقی که تحت کنترل اونها هستش با پیکه. اما خب باز هم ناظران دارن میگن که این صرفاً یک بهانه است و ترکیه میخواد از این بهانه استفاده بکنه و همچنان ادامه بده به حملات خودش در سوریه و در اقلیم کردستان عراق. متشکرم از ترسکی صادقی همکارم از پاریس همراه ما. شب گذشته یک عرب اسرائیلی در مرکز تل‌آویو با خودرو به عابران حمله کرد و یک نفر را کشت و 7 نفر را مجروح کرد. مقام‌های اسرائیلی میگویند حمله این فرد تروریستی بوده و فرد حمله کننده هم کشته شده. در این حمله یک جهانگرد ایتالیایی هم کشته شد. در موج تازه حملات در تل‌آویو و کرانه باختری تا به حال دست کم 3 شهروند اروپایی کشته شدند. دولت اسرائیل در واکنش به بالا گرفتن تنش‌ها نیروهای نظامی ذخیره این کشور را فراخوانده. ساعتی پیش همکارم بابک اسحاقی در مورد تازه‌ترین واکنش‌ها به حمله شب گذشته توضیح داد. بشنویم.
پشت سر من میتونید ببینید راهگذرانی که از اینجا رد میشن، در این مکان گل میذارند و شمع روشن میکنند. بعضی ها که مذهبی هستن نیایش میکنند. اگر تصاویری را که به دست ما رسیده بتونید نشون بدید، خواهیم دید که شب گذشته یک عرب اسرائیلی که شناسنامه اسرائیلی هم داره، اهل کفر قاسم، نزدیکی های مرکز تل‌آویو، شهری عرب نشین هستش که اتفاقا همزیستی بسیار خوب و مسالمت آمیزی با یهودی‌ها دارن، با ماشین گروهی از توریست‌ها را در پایین این جاده زیر می‌گیره. یک نفر از توریست‌ها که 40 ساله بوده را می‌کشه و 7 توریست دیگر را که بیشتر اونها بریتانیایی و ایتالیایی هستند را زخمی می‌کنه و پس از اون در اینجا او واژگون میشه و یک پلیسی که در کنار اینجا در حال بنزین زدن بوده، مسئله متوجه این واقعه میشه، به اینجا میاد و وقتی احساس میکنه که او میخواهد که اسلحه در بیارد، او را از پا در میاره و به او شلیک میکنه. واکنش های مختلفی از سراسر جهان به این واقعه در مرکز تل‌آویو رسیده، در ابتدا ایالات متحده و همچنین جورجیا ملونی نخست وزیر ایتالیا که توریست کشته شده شهروند اون کشور بوده، این واقعه را محکوم کردن و این کار را یک جنایت علیه شهروندان دونستن. در کنار اون شهردار کفر قاسم که یک عرب مسلمان هست، در این رابطه گفت که او نیز این واقعه را و این حمله تروریستی را محکوم میکنه و امیدوار هستش که در همزیستی که بین یهودیان و مسلمانان هست در این شهر خدشه‌ای وارد نشه. اما از سوی دیگر حماس، جهاد اسلامی و همچنین جبهه آزادی بخش فلسطین همه از این واقعه استقبال کردند، در غزه شیرینی پخش کردند و اون را واکنشی به اهانت به مسجد الاقصی دونستند. همانطوری که اطلاع دارید در روزهای گذشته تنش بین فلسطینیان و پلیس اسرائیل بسیار بالا گرفته و تقریبا هر روزه تظاهرات خشونت باری در داخل اسرائیل برگزار میشه. همچنین عملیات تروریستی هم همچنان ادامه داره. دیروز حدود ظهر بود که یک حمله تروریستی دیگه در کرانه باختری انجام شد و یک فلسطینی به یک اتومبیل اسرائیلی شلیک کرد که 2 خواهر کشته شدن و مادر اونها هم زخمی هستش. پیش از اون هم ما از تبادل آتش بین ارتش اسرائیل و حماس در 2 روز گذشته خبر دادیم. در هر حال تنش‌ها در اسرائیل همچنان ادامه داره و در حال حاضر در حالی که ماه رمضان برگزار میشه، همچنین عید پسخ یهودیان، پایانی بر این تنش‌ها دیده نمیشه و آسمان اسرائیل پر از خون و دود و آتش است. وزارت دفاع تایوان میگوید 42 جنگنده و 8 کشتی جنگی چین وارد حریم تایوان شدند. ارتش چین یک رزمایش 3 روزه در مرز تایوان راه انداخته و گفته این رزمایش هشداری جدی به تایوان که با تبانی قدرت‌های غربی در پی جدایی است. دیروز رئیس جمهور تایوان با کوین مک‌کارتی رئیس مجلس نمایندگان ایالات متحده دیدار و گفتگو کرده بود. وزارت دفاع تایوان هم اعلام کرده رزمایش چین را با دقت زیر نظر دارد و برای دفاع از امنیت کشور آماده است. ممنون که تا این لحظه بیننده ایران اینترنشنال رسانه خودتون هستید. خبرهای بیشتر روی وبسایت ما و اپلیکیشن اینتل پلاس هست. میتونید اونجا مطالعه بکنید. اپلیکیشن ما در استورهای مختلف قابل دسترسی است. برنامه رو به صورت زنده و آرشیو میتونید اونجا ببینید. من تا حدود یه رو به دیگه برمیگردم. باز هم با یک بولتن خبری دیگه همراه شما تا اون موقع.